یک راست نگفته. بسیار زنا هم این عادت را دارن، راست در زندگیشون نگفته. مبالغه، دروغ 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 دروغ. و بعض مردم هم تمام زندگیشون به دروغ تیر شده، در حالی که آیه 18 سوره هود میگه الا لعنت الله علی الکاذبین، لعنت خدا بر دروغگویان. دروغگوی هیچ اعتماد نداره، دروغگوی خودش به خودش اعتماد نداره، چون اینقدر دروغ گفته که خودش به خودش باور نداره، حتی به خودش هم دروغ میگه. اولادش به او احترام نداره، چون بار باری پدر گفته ایره میارم ایره میارم ایره میارم ایره میارم، نه دختر دیده که آورده نه پسر دیده. آخر هر وقتی که صحبت بکنه میارم بازی دختر و بچه ده، مادرش میگه مادر جان این پدر ما دروغگوی است، یک قواعد داده نآورد. و زن دروغگو خانه را خراب میکنه. با کی صحبت میکنی؟ با مادر خود، در حالی که تمام روز با زن همسایه صحبت کرده. چرا دروغ؟ اگر میفهمی که راست بگویی خب مشکل پیدا میشه، خب کار را نکن که منجر به دروغ شد. یک جمله ایجا براتون بگویم بازی را غلط نفهمیم. در یک صورت زن میتونه به شوهر خود دروغ بگوید و در یک صورت هم میتونه مرد به زن خود دروغ بگوید. طور مثال همین زن اخلاقش با می شوهر سر نخورد، دلش با همین نیست، جبران برش دادن دیگه. این بیچاره زن دیگه جرام نداره، خویش آل زنش شده دیگه، باید زندگی بکنه. حالا دروغ با شوهرش میگه خیلی دوستت داره، به خاطر که زندگی معنا پیدا کنه، زندگی لذت پیدا کنه و جلب توجه شوهر بکنه. اینجا برش شوهر میگه که خیلی دوستت دارم از جانم بیشتر، یا برش میگه جانم، در حالی که این کلمه خیلی برش سخت است تلفظش، نمیخوایشه. اینجا به خاطر دروغ میگه جلب توجه شوهر بکنه. شوهر نمیخواد به همراه این زن باشه. یا یک زن یک مرد دو تا زن داره، زن پرسان میکنه کدام مرا دوست داری؟ به ایش میگه تو رو دوست دارم، پیش از میگه تو رو دوست دارم. اینجا دروغ گفته، اگرچه یکش بیشتر از دیگرش دوست داره، چون محبت یک کلی مشکک است، از خود درجه ها داره. حتی یک مادر نمیتونه اولادای خود یک رنگ دوست داشته باشه. میگم بچه کلان خود زیاد دوست دارم، این تو به این معنی نیست که دیگهش دشمنش از دیگه. همه اولادای ما دوست دارم ولی او رو بیشتر، همه اولادای ما دوست دارم دختر کلان ما بیشتر. یعنی محبت از خود درجه داره. پس هیچ وقت نمیشه که ما یک کس بگوییم که یک رنگ دوست داشته باشه، ما را نمیشه. پیامبر صلی الله علیه و سلم در بین همه همسرانشان، همه همسران خود دوست داشتن، با همش عدالت میکردن، ولی عایشه مادر ما را از همه بیشتر دوست داشت. ولی هیچ وقت به زنان خود نمیگفت که من عایشه را از شما بیشتر دوست دارم. بنابراین اگر یک مرد به زن خود در این مورد دروغ میگه یا یک زن به شوهر خود در این مورد دروغ میگه، یعنی یک دروغ مصالحه آمیز، یک دروغی که قرار از این خانه کل مشکلات خانه بر هم بریزه، خرابی در خانه اتفاق بیفته. طور مثال برادر داخل خانه آمده، شوهرت گفته بود که اگر برادرت داخل خانه آمده بود با ما مویای سرت میکنم، ولی برادرت آمده و پس دوباره رفته، پرسان میکنه کی آمده؟ دروغ میگی، برش میگی که کسی نآمده. یه با مادر تماس گرفتی، بعد از این دیگه از خانه بیرونت میکنم. تو با مادر خود صحبت کردی، مادر از دیگه دوستش داری، مادر هم تو رو دوست داره، با مادر خود گپ نزدی، دروغ برش میگی که نه. این دروغایی که به خاطر محبت است، به خاطر که خانه از هم نپاشه. ولی تو نمیشه در همه چیز دروغ، در همه چیز دروغ. الله جل مجدود در آیه 11 سوره مزمل میگه و ذرنی والمکذبین، مرا به همراه دروغگویان تنها بگذارین که من دروغگوی جزای شما میدم. بنابراین اگر یک مرد به زن خود در مورد ضروری که جلب توجه زن بکنه یا زن جلب توجه مرد بکنه دروغ میگه، در اون صورت گنجایش داره. حدیثش 2605 مسلم است. چند شد؟ پنجم. چقدر جالب درساست، چقدر حیاتی سی درسا.
با مرد ازدواج نکن که از زن خود دفاع نمیتواند. با مرد ازدواج نکن که از زن خود دفاع نمیتواند. مادر تماس میگیره میگه برادر شوهرم چنان مرا لطوکوب کرده، شوهرم لق لق سعی داشت. بی‌غیرت ترین مرد این مرد است. اصلا اخلاق خوب نه اولاد از این پدر دیده نه زن از این شوهر دیده. پیامبر محبوب صلی الله علیه و سلم میگه، حدیث 1162 ترمذی است، اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا. کامل ترین مسلمان هم مسلمان است که اخلاق داره. و خیرکم خیرکم لنسائهم. پیامبر میگه بهترین شما ای مادرها حق حقوق خود بدانید و بفهمین که اسلام چقدر جایگاه به شما داده. خیرکم خیرکم لنسائهم. بهترین مرد عالم آن مرد است که با زن خود خوش رفتار است. قرآن در آیه 19 سوره نساء میگه و عاشروهن بالمعروف، به همراه زنان خود خوش رفتار باشید. حتی اگر زن شما را آزار میده شما صبر بکنید، تحمل بکنید. انبیا این کارو میکردن. پیامبران الهی در بعضشون زنانشون خیلی بد اخلاق بود. حضرت نوح پیامبر خدا را زنش میگفت دیوانه اسی، پیامبر خدا را میگفت، ولی حضرت نوح صبر میکرد. حضرت ابراهیم خلیل را گاهی وقت حضرت ساره قدر آزار میداد که یک روز حضرت ابراهیم شکایت کرد پیش خدا که من ساره زیاد آزار میده. پروردگار برش گفت ای ابراهیم صبر بکن، تا زمانی که کلماتش از دین بیرون نمیشه صبر بکن. یا وقت ما متوجه نیستیم که چقدر با این زبان خود اذیت میکنیم. مرد متوجه نیست که چقدر با این زبان خود دلها را شکستانده و چقدر زخم کرده این زنش که جای بدن زنش از زخم زبان این شوهر آباد نیست. و بعض زنهای بد اخلاق سخن نرمشان جنگ است، سرعان در گپ جزئی فقط زبانشان مثل مار افعی میگزه شوهرشانه که من هفته پیش براتون گفتم. پس با مرد ازدواج نکن که خشین و بد اخلاق باشه. اینا رو ببینید، خودتان معلوم است که پدرایتان چقدر بد اخلاق است یا خوش اخلاق است، شوهرها کدامش خوش اخلاق است کدامش بد اخلاق است. و اگر بد اخلاق است دعا بکنید و دیگه صبر بکنید که خداوند یک اجر خوب در بهشت برای شما نصیب بگیرد. خوشا به سعادت او زنی که یک شوهر خوش اخلاق و خوش زبان داره، نرم خو داره. این دیگه بهترین نعمت خدا در دنیا برش داده شده که شوهرش خوش اخلاق است. هفتم، با مردی که شکاک و اعتماد است ازدواج نکن. مرا موبایل تو چک کن، این پیام ده کی مونده بودی؟ پیام ده کی است؟ چرا اینجا رمز انداخته است؟ کجا رفته بودی؟ چرا یارایش زدی؟ چرا حمام کردی؟ سر کلید چرا شسته ای است؟ تمام روز شک. حضرت علی صاحب میگه غیرت در برابر ناموس اینقدر هم زیاد نکن، غیرت داشته باش ولی به اون حده که آنقدر غیرتت بالا ببری که مشکوک شوی دیگه، در هر کار زن شک بکنی. چرا دیر کردی؟ و تو خود میگفتی 10 بجال 10 و 10 دقیقه است. خب شاید موتر پیدا نشده، شاید ناوقتر حرکت کرده. چقدر درس حیاتی است، هست یا نیست؟ حیاتی است. پس بهترین نسخه ها در کجاست؟ اسلام. کل دردهایتان درمان میکنه. این شکایت است که مردم از این داره. مولوی صاحب باور که بارها مادر تماس گرفته، مولوی صاحب به خدا یک دختر پاکی هستم، اگه به شوهر نمیگم به تو خود راست میگم، تو خود پشت گوشی سی مرا نمیشناسی. به خدایی که محمد را به رسالت فرستاده من زن خراب نیست، دست من به قرآن میمونه من زن خراب نیستم، ولی آنقدر سر شوهر شک میکنه که زندگی من خراب کرده. من طاقت هر چیز را دارم ولی شک طاقتش ندارم که شوهر به من اعتماد نداشته باشه. یا یک زن شکاک که همیشه سر شوهر خود کدی کی پیام میکدی؟ چرا رنگت پریده؟ چرا خنده داری؟ چرا اینجا ستاره داره؟ چرا یک عطر زدی این روز جانت؟ نیویورک امروز چرا روغن زدگی است؟ آخه تو رو چی غرض؟ به خاطر پاکی و نظافت هم ما آنی سوجه جور کردیم. هر روز فقط سر شوهر شک و شکاک. کجا بودی؟ چرا ساعت 10 شب آمدی؟
چرا در گوشی تو آوازش بلند نمیشه و در حالت لرزه مانده شه؟ خب کل از این نمیشه که شوهر ما بگوییم که حتما شوهر ما شوهر بدکاری است یا زن ما زن بدکاری است. پس با مردی که شک و شکاکی داره از کجا میفهم؟ پس پدر و مادرش تحقیق کرده خانه‌اش چیال است، پس دخترت نده برش بچهش که فردا همین اتفاق سر دختر تو هم هست. گرگزاده روز گرگ شود گرچه با آدمی بزرگ شود. سعدی میگه چوچی گرگ بیار داخل خانه نگاهش بکن، خوب نوازش بده، خوب نازش بده، همه چیز برش بده و تا اینکه بزرگ شود. بعد از اینکه بزرگ شده اولین کاری که میکنه مرغت میخوره. گرگ است دیگه، خصلتش دریدن است، خصلتش خیانت است. گرگزاده روز گرگ شود گرچه با آدمی بزرگ شود. پس او کسی که پدرش گرگ است بچه از او حتما گرگ است.